هموطنان عزیز، یاران شورشگر، دوستان آلمانی مقاومت ایران و همه شما در برلین که برای همبستگی با مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم اعدام و قتل عام گرد آمده اید، درود می‌فرستم. از تمام هموطنان و یاران مقاومت تقدیر می‌کنم که به این مناسبت در 4 روز اخیر در شهرهای مختلف اروپا، آمریکا و کانادا تظاهرات و اجتماعات متعدد برگزار کردند. در سالگرد روز جهانی نبع اعدام به 120,000 شهید راه آزادی، به خصوص 30,000 زندانی سیاسی قتل عام شده که 90% اونها اعضا و هواداران مجاهدین هستند، ادای احترام می‌کنیم. روز جهانی علیه مجازات اعدام امسال به زنان اختصاص داده شده و این بیش از هر حکومتی محکومیت و منفوریت رژیم زن ستیز آخوندی رو برجسته میکنه که بالاترین اعدام کننده زنان در جهان معاصر است. امسال در روز جهانی علیه اعدام فریاد زندانیان سیاسی اعدام شده و زندانیان به قتل رسیده در زیر شکنجه از آسمان خون گرفته ایران به گوش میرسد. در این روز فریاد شورشگران شهید در قیام خوزستان یا قیام سراوان را میشنویم که همه ایرانیان را به خیزش و قیام برای سرنگونی قاتلان حاکم فرا میخوانند. هموطنان، دوستان عزیز، روز نبع اعدام روز خشم و انزجار علیه رژیمی است که بالاترین شمار اعدام‌ها را نسبت به جمعیت در تمام جهان مرتکب می شود. رژیمی که به بزرگترین قتل عام زندانیان سیاسی از جنگ جهانی دوم تا کنون دست زده است و با کشتار دست کم 1500 نفر در خیابون‌ها در قیام آبان 98 رکورددار کشتار است. راستی جهانی که با تعیین روز نبع اعدام شرم و آزردگی وجدان خودش رو از حکم اعدام ابراز کرده، جهانی که از 7 دهه پیش میثاق حقوق بشر رو پذیرفته، چرا ولایت اعدام و قتل عام در ایران رو تحمل میکنه؟ و چرا در ملل متحد چنین رژیمی رو میپذیرد که به اذعان دبیرکل ملل متحد در همین لحظه 85 نوجوان رو در زندانها زیر حکم اعدام نگه داشته؟ از این پیشتر عفو بین الملل این رژیم رو آخرین جلاد کودکان توصیف کرده بود. رژیم آخوندی در داخل ایران به چوبه دار تکیه دارد و در خارج ایران به دلیل مماشات طولانی و مزمن دولت‌های غرب از مصونیت در قبال جنایت‌هایش برخوردار است. خامنه‌ای با همین پشتوانه جلاد 67 رو رئیس جمهور خودش کرده تا با این آخرین تیر ترکش نظام اعدام و قتل عام راهی برای نجات این رژیم پیدا کند. عفو بین الملل هشدار داده که مقام‌های رژیم ایران در حال استمرار ارتکاب عمل مجرمانه ناپدیدسازی قهری هستند. خامنه‌ای میخواد با افزایش سرکوب و تشدید شکنجه و اعدام عموم زندانیان مثل سال 67 رژیم رو از سرنگونی نجات بده. به این منظور نه فقط زندانیان سیاسی بلکه تمام زندانیان رو زیر فشارهای ضد انسانی قرار داده و اونها رو تا سرحد مرگ شکنجه میکنه و به سادگی به حلقه های دار میسپره تا شاید از این راه جامعه رو مرعوب کنند و راه قیام ها رو
ببندند. اما امروز آمادگی اجتماعی برای سرنگونی رژیم و فعالیت‌های ضد اختناق کانون‌های شورشی شرایطی ایجاد کرده که اعدام هر زندانی یا فریاد هر اسیر زیر شکنجه کل این رژیم رو به سرنگونی نزدیکتر میکنه. خامنه‌ای به اعدام احتیاج داره، اما هر اعدام آتش زیر خاکستر قیام ها را شعله ور می کند و به قول مسعود پاسخ خمینی و خامنه‌ای یک چیز بیشتر نیست: کشتار و اعدام و قتل عام و جلاد 67 و ادامه اون در خرداد 88، دی ماه 96 و آبان 98. درست به همین دلیل باید دیکتاتوری منفور ولایت فقیه را از ریشه برانداخت و بند از بندش گسست. اکنون رژیم جلادان علاوه بر اعدام جریانوار زندانیان سیاسی، از زجر کش کردن زندانیان سیاسی بیمار به عنوان روش دیگه‌ای از اعدام زندانیان استفاده میکنه. زندانی سیاسی ساسان نیکنفس به این دلیل که زندانبانان از انتقال اون به بیمارستان جلوگیری کردند جان باخت و درویش زندانی بهنام محجوبی به دلیل محرومیت از دسترسی به مراقبت‌های پزشکی جان خودش را از دست داد. در همین ماه آخوندها عباس قلی صالحی از رادمردان بختیاری و از فرزندان محبوب یزدان شهر اصفهان رو بعد از 20 سال زندان با سبوعیت تمام اعدام کردند. افشای فیلم هایی که از هک شدن دوربین های مداربسته زندان اوین به دست اومد گوشه‌ای از قساوت آخوندها نسبت به زندانیان رو نشون داد که چگونه پیکر مجروح و نیمه جان اونها رو روی پله های زندان میکشوندند. اونها با همین روش ها پی در پی زندانیان مظلوم رو در زیر شکنجه به قتل میرسونند. از جمله هادی عطارزاده در زندان احر و شاهین ناصری افشا کننده شکنجه های قهرمان ملی نوید افکاری. راستی وقتی یک خلق و فرزندان دلیرش برای کسب آزادی این چنین جانفشانی می کنند، در حتمیت پیروزی و آزادی چه تردیدی باقی می گذارد. به همه این شهیدان هزاران درود که پرچم تسلیم ناپذیری مردم ایران و طلایه‌داران قیام‌های بزرگی هستند که برای پایان دادن به کار رژیم برمیخیزند. هم میهنان مقاومت مردم ایران در سطح داخلی و بین المللی با گسترش جنبش دادخواهی قتل عام شدگان رژیم رو در تنگنا قرار داده. کارزار حقوقی مقاومت ایران که به صدور حکم دادگاه فدرال سوئیس برای از سرگیری و گسترش تحقیقات در پرونده ترور دکتر کاظم رجوی، شهید بزرگ حقوق بشر ایران، اون هم در چارچوب نسل کشی و جنایت علیه بشریت منجر شد، نقطه عطفی در دادخواهی قتل عام شدگان است. در ماجرای محاکمه یکی از دژخیمان زندان گوهردش در قتل عام سال 67 حمید نوری، کوشش مجاهدین و مقاومت ایران، حضور فعال و تظاهرات مستمر هواداران این مقاومت در سراسر جهان و همچنین در استکهلم و شهادت مؤثر صفی طولانی از زندانیان از بند رسته مبارز و مجاهد و همچنین هوادار مجاهدین که همچنان ادامه دارد، خودش مانع سوء استفاده دستگاه اطلاعاتی آخوندها و مزدوران اونها شد
و روند این محاکمه رو بر جنایت سران رژیم متمرکز کرد. در تیر ماه امسال گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران خواستار تحقیق مستقل در مورد قتل عام زندانیان سیاسی و نقش رئیسی جلاد در اون جنایت بزرگ شد. به نوبه خود عفو بین الملل و بیش از 150 شخصیت برجسته مدافع حقوق بشر بر ضرورت تشکیل این هیئت تاکید کردند. در روز جهانی علیه مجازات اعدام تکرار و تاکید می‌کنیم که سردمداران رژیم به خاطر نسل کشی و جنایت علیه بشریت باید در برابر عدالت قرار بگیرند. از دبیرکل ملل متحد، کمیسر عالی و شورای حقوق بشر و گزارشگران ملل متحد و سازمان‌های بین المللی مدافع حقوق بشر می‌خواهیم که برای بازدید از زندان‌های رژیم و ملاقات با زندانیان سیاسی اقدام کنند. پرونده نقض وحشتناک حقوق بشر در ایران، به خصوص پرونده رفتار رژیم در زندان‌ها، به ویژه شکنجه و آزار زنان زندانی، باید به شورای امنیت ملل متحد ارجاع شود. خواست مردم ایران محاکمه بین المللی خامنه‌ای و رئیسی و اژه‌ای و سایر جلادان قتل عام و کشتار در ایران است. در مقابل اعدام و قتل عام که ابزار اصلی رژیم برای حفظ حاکمیت پوسیده و نامشروع است، پاسخ مردم ما کانون‌های شورشی و قیام و ارتش بزرگ آزادی برای سرنگونی رژیم آخوندی است. ما برای یک ایران بدون شکنجه و سرکوب و عاری از تبعیض و نابرابری به پا خاسته ایم. برای یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدای دین و دولت و یک ایران غیر اتمی که در آن حکم اعدام لغو شده باشد، با یک نظام قضایی مستقل مبتنی بر اصل براءت، حق دفاع، حق دادخواهی، حق برخورداری از محاکمه علنی و استقلال کامل قضات و الغای قوانین شریعت آخوندی. هم میهنان، در مقابل سبوییت و سنگدلی آخوندها راه و رسم ما شفقت و انسانیت است. این پیامی است که همبستگی و همدلی را در جامعه ایران فروزان می کند. پیامی است که از آن قیام‌های بنیانکن برای پایان دادن به کار رژیم اعدام و قتل عام برمیخیزد و چنین خواهد شد. سلام بر مردم ایران، سلام بر آزادی، درود بر همه شما.